قرآن کریم فرموده که غض بصر بشه، یعنی چشم پایین بندازه، یعنی نگاه نکنه. در روایات داره فقهاء فتوا دادن، یعنی عمل کردن که اگر ضرورت شد نظر حرام در آب نگاه کنه یا در آینه نگاه کنه. عکس مثل آب و آینه میمونه. اگر بنا شد به خاطر ضرورت جایز باشه تو آب و آینه، که ظاهرش اینه که اگه ضرورت نباشه تو آب و آینه هم جایز نیست. وقت عکس یعنی خصوصیت نداره، نه آب نه آینه. وقت عکس هم همین حکم داره. یک وجه علمیش عرض میکنم. دو اینکه اگر گفته شد به یه چیزی نگاه نکن، عکس اون هم از نظر عرفی حکماً مثل همون نگاه کردن به خود اون شیء. بنابراین قاعدش اینه که جایز نباشه. وقت فرق نمیکنه بشناسه یا نشناسه. چون آدم اگه بنا شد رو این دو تا جهت که عرض شد، دو وجه، اگر بنا شد جایز نباشه، در خود شخص بشناسه و نشناسه فرق نمیکنه. وقت الکلام به نظر میرسه که عکس هم همون حکم داره.